how seeing some people make you feel so good, like this Arezou Poloi, whom they call Azade. It's mean free, because she has no wishes, just like Marco Polo. Review is where we tell the untold stories of people from all over the world, and this time in Iran, Nasser Goli has gone after the story of a woman whose strangeness is enough to say that she is friend with her ex-husband's third wife like a sister. A woman I named the Iranian Marco Polo for the documentary. Give us a red heart, subscribe, and hear the sad story of these famous Iranian social media influencers. Neck tattoo from Azadeh herself. ناحیه حنجرش شکستگی و خفگیه و پرسینگ لبش توی معدشه. دخترم ایران زندگی نمی‌کرد، تازه ازدواج کرده بود. تو آنالیا هم مدلینگ بود، هم دنسر بود. اولش گفتن تداخل دارویی بوده. بعد از 6 ماه پزشک قانونی فهمیدیم که خفش کرد. من اسم شما رو نمیدونم. من اسمم آرزو شناسنامه، ولی به خاطر حالا سفرهایی که می‌کردم و خیلی آدم نمیدونم خیلی آزادم به قول دوستان، اسمم همه میگن به آزاده. آزاده یعنی چی؟ آزاده یعنی چی؟ یعنی آزاده دل و رها از هر چیزی. از چی؟ رها از کلاً، حالا شعار نباشه ولی واقعا رها از دنیای مادی. یعنی مادیات برای مهم نیست؟ نمیتونم بگم مهم نیست، ولی اولویت هم نیست. 9 مرداد 1354 تهران، اصلیت پدرم تهران، مادرم هم تهران. چیکاره بودن؟ مادرم که خونه دار بود و پدرم هم کارش آزاد بود دیگه، مغازه داشت. خیلی زود ازدواج کردم، ازدواج سنتی. 16 سالم بود ازدواج کردم. بعد 15 سال با هم زندگی کردیم. الان نزدیک 18 ساله که جدا شدیم. من 50 سالم الان، با اجازهتون. زمانی هم که جدا شدیم گفت میرم یه دختر میگیرم 22 ساله. گفتم برو بگیر. مهم که تو بتونی، تو منم کم سن و سال بودم، مهم که منو بتونی نگه داری. یه دوستای خیلی خوبم، هم خودش هم خانومش. دوست؟ آره چی میگی؟ به خدا خانومش رفیق جینگمه. یعنی جدی میگی؟ به خدا هیچ کی بهم زنگ نزنه، اون روزی 3 بار به من زنگ میزنه. جدی میگی؟ خدا شاهده. همسر شوهر سابقت روز 3 بار بهت زنگ میزنه؟ بله. من هم مربی هم سنگ نورد بودم، هم مربی تیاریکسم الان. حالا رقص و اینام که بگیم که داستان میشه، مربی رقصم هست. سفر رو شروع کردم و خب سفرم خب تو استوریا بود. من مثلا 10 روز تک و تنها توی جنگل با یه مثلا چادر، با یه مثلا خودم تک و تنها زندگی می‌کردم یه جای دور مثلا هستش تمام فیلماش. خب بعد خب این خیلی برای خیلیا مثلا جای تعجب بود، یه زن تک و تنها چه جوری مثلا اینجوری سفر میکنه، چه جوری از کجا میاره، درآمدش چیه. خب حالا مثلا من هم جوابشون رو میدادم. یکی این بود. خب یکی این بود که بعد از اینکه خب من پدر و مادرم رو جلوی چشمم از دست دادم، بعد دختر 26 سالم رو از دست دادم. دخترت چرا دست دادی؟ دخترم ایران زندگی نمی‌کرد، تازه ازدواج کرده بود با یه پسر در واقع ترک. تو آنالیا هم مدلینگ بود، هم دنسر بود. بعد اولش گفتن تداخل دارویی بوده. بعد از 6 ماه پزشک قانونی فهمیدیم که خفش کرد. شوهرش خفش کرد. این تتوهای منم درد. یعنی چی؟ تتوهایی که زدم این درد از دست دادن دخترمه. برش گردوندیمش اینجا و حالا سفارت به ما گفت حتما ببرینش پزشک قانونی. یه چیزایی میدونستن. خب جو این اتفاقا زیاد میفته تو ترکیه و کسی پیگیری نمیکنه متاسفانه. و ما اینجا بردیمش پزشک قانونی. بعد از 6 ماه جواب پزشک قانونی اینجا اومد، نه اونور. یعنی ما اگر اینجا ایران نمی آوردیم و پزشک قانونی نمی بردیم، همون نظر اون بود. هیچ کاری برای ما نمی‌کردن. جواب پزشک قانونی رو دادن، گفتن که متاسفانه دختر شما رو خفه کردن تو ناحیه حنجرش. یعنی هست برگاهاشو، همه برگاهایی که در واقع نوشته شده. ایران هم خیلی دقیقه پزشک قانونیش، خیلی دقیقه. از در واقع نوک انگشتش اینا اومده بودن بررسی کردن، تک تک در واقع سلولاشو که تو ناحیه حنجرش شکستگی و خفگیه و پرسینگ لبش توی معدشه. این از طریقه و هیچ الکلی توی خونش نیست که ما شکایت الان 1 سال و 3 ماه ما شکایت کردیم. هر 6 ماه ما میریم شکایت میکنیم از طریق اینترپل. اصلا هیچ، یعنی این ور میگن ما داریم انجام میدیم ولی اون ور هیچ کاری نمیکنن.
و این پسر فقط تنها چیزایی که به ما دادن این پسر مشکل روانی داشته، اینو بیمارستان گفتن که روز اول اینو نیاوردن بیمارستان، همونجا ولش کردن جلو در بیمارستان و خیلی ته آدم بی‌معرفت، یه آدم که یه آدم رو ول کنه. اصلا اینو نمیتونم هیچ وقت فراموش کنم، این هیچ وقت نمیتونم فراموش، یعنی هر چی رو ببخشم اینو نمیبخشم که تو چقدر میتونستی یه آدم پستی باشی که یه کاری رو بکنی خواسته یا ناخواسته. اصلا من نه هیچ وقت دنبال قصاصش بودم نه دنبال انتقام بودم، هیچ وقت. هر کی هم نفرینش کرد گفتم دوست ندارم، به خدا ته دلم گفتم دوست ندارم. من سپردمش و اون بالا سریه حتما به بهترین شکل در واقع تقاص بچه منو میگیره. مگه میشه حق و ناحق که یکی بیاد یکی رو بزنه به هر دلیلی؟ منتها من اینو نمیتونم اصلا بپذیرم که تو یه آدمی بیاد یه آدمی رو جون یه آدمی رو بگیره بعد ببره جلو در بیمارستان بچه رو ول کنه. و اینا بیمارستان گفته بودن که ما اینو به عنوان توریست جلو در پیدا کردیم، ولی چون اینا ازدواج کرده بودن و رسمی و قانونی بود به احتمال زیاد حالا پدره در جریان بوده، پدره مثلا فردا دیگه اومدن، یعنی گفتن فردا اومدن معرفی کردن که ما همراه این آدمیم. یه روز این آدم بیکس و کار تو اون بیمارستان بوده. ممنوع خروج پسر پرونده مواد مخدر قاچاق داره. این پرونده یه پرونده ضرب و شتم داشته قبل از ازدواج با دختر من با یه دختر دیگه ای. همه این داستانا رو هم داره ولی اصلا هیچ کاری نمیکنن. بعد جالب این که من نمیدونم حالا راست یا دروغش رو نمیدونم، مطمئن نیستم، ولی من هر چی پیگیری میکنم میگن که کلا قوانین ترکیه که اولا که قصاص این چیزا که ندارن در مورد زن، یعنی یه مرد یه خانومو بکشه هیچ قصاص یا چیزی نداره، نهایتش 5 سال زندان. به خاطر همین اصلا خیلی راحت این اتفاقات تو ترکیه میفته. بعد خود چیز به ما میگفت سفارت ترکیه میگفت خانم میدونی چقدر دختر ایرانی در واقع در طول ماه همین اتفاق براشون میفته و اصلا پرونده و اینا همه چی اصلا بسته است، اصلا کسی نمیاد دنبالشون به عنوان خودکشی، به عنوان نمیدونم تصادف، به عنوان اصلا اتفاقای دیگه سرهم بندی میکنن. و اینو پشت سر هم فوت کردم، مادرم پدرم به فاصله‌های کم 20 روز 25 روز، به همه‌شون هم جلو چشم من، یعنی همه‌شون چششون رو من بستم. خب یعنی هنوز داغ این تموم نشده و داغ بعدی نمیدونم اصلا این چه امتحانی بود. بیاید این داستان یکم بگذاریم بریم عقب‌ترها. آرزوی آزاده چیه گفتید؟ اتفاقا من فکر می‌کنم اسم خیلی تاثیر میذاره روی، یعنی اون اسمی که برای تو خیلی نگاه کردم، خیلی نگاه کردم به اسم آدمای مختلف. نگاه اسم اون آدما تکمیل کننده اون رسالتیه که دارن میان توی این جهان، اون اسمشون الکی انتخاب نمیشه. من هیچ وقت آرزویی نداشتم. خیلی به این موضوع فکر کردم. مثلا دختر من نیوشا به معنی شنونده خوب بود. تنها چیزی که نداشت شنوندگی خوب بود. و همیشه بهش میگفتم تو اگر شنونده خوبی باشی خیلی مسیرتو درست انتخاب میکنی. یکم گوش کن. 99% of the people of Iran had never heard the reason for this Instagram celebrity's neck tattoo. A woman named Azadeh Polo, who is the country's cigarette butt picking brand. She does charity work, picks up trash, teaches young girls how to dance, gives free weekly bath to elderly residents at nursing homes, builds libraries, and tries to make the path a little brighter for the children of the land. Now, Azadeh Polo, this PE and dance teacher, travels for the love of all the children of Iran to the most remote and deprived area of the country to perhaps gift a book, bring joy to a heart, or even expand entrepreneurship. Read her heart and see the rest of the story. چرا تحصیلگار؟ به خاطر اینکه ته سیگار مخرب ترین در واقع زباله‌ای که تولید میشه. این بود همیشه توی چیز بود، دغدغه‌های من بود. مثلا هر کی میرفت یه جا طبیعت همه گل و سبزه رو میدیدم، من اول آشغالا میرفت تو مخم. مثلا طرف میگه بابا طبیعت رو نگاه کن. گفتم نه این اصلا اعصاب من الان اومدم اینجا اولین چیزی که خورد تو چشم من این زباله‌ها بود که شروع کردم جمع کردن. این اصلا بود. فیلتر سیگاری که روی زمین ریخته میشه تا شاید 2 سانت 3 سانت و شاید هم بیشتر هیچ دیگه گیاهی رویش پیدا نمیکنه و ریشه درخت خشک میکنه.
تحصیلات زیادی جمع کردی ها؟ خیلی چقدر مثلا؟ خیلی یعنی چقدر؟ ببین مثلا بهت میگم تمام 13 به درا من فیلتر سیگار جمع کردم، شهرک اکباتان، یه نفره نه ها، اکیپ ها، یعنی یه سری آدم، حالا گفتم 5 نفر 10 نفر 15 نفر اومدن، سر هر جا شما رفتی، هر جا یه قوطی فیلتر سیگار آویزون بود که روش نوشته بود، تو هر در واقع منطقه تو تهران، بدون که کار من بوده. من جمع کردم، آویزون کردم از درخت و از تیرچه بلوک نمیدونم آویزون کردم، روش نوشتم. میرفتم مثلا 5 نفر نشسته بودن مثلا بدید جوون، منم میرفتم خیلی آروم شروع میکردم زیر پاشون، بعد نگاه میکردن، یکی چیزی میگفت مثلا آبجی جمع میکنی، آبجی فلان فلان، بعد میگفت حالا چرا جمع میکنی؟ گفتم بابا نریزین بچه‌ها، به خدا این فیلتر سیگاری که شما میریزین تمام ریشه‌های این درخت‌ها رو نابود میکنه. میدونم آقا اون که به خودت ربط داره، حالا میخوای بزنی ریت و هر چیزی تو نابود کنی، ربطی به من نداره، یه چیز در واقع شخصیه، ولی اینو نکن، این کارو، این فقط مال تو نیست، این مال آیندگانه، این مال بچه توه، این مال برادر توه، مال خواهر. بعد گوش میدن آدما، گوش میدن آدما، میفهمن آدما فرق چی میگن بد و خوب رو میفهمن. وقتی شما باهاشون درست رفتار میکنی، خب بازتابش و همون خوبه رو میبینی، همون درسته رو میبینی. ولی وقتی میری مثلا میگی آقا نریز، من 4 تا حرف میزنی، توجه که نمیکنه، هیچی لجم میکنه. بعد اصلا طرف میگه آقا خانم من دمت کرد، من قول میدم، نمیگم نمیکشم، دروغ نمیگم، ولی قول میدم دیگه هیچ وقت نریزم، من نمیریزم، خیالت راحت. بعد ما فکر میکنیم یه نفر رو تغییر دادیم، اون یه نفر نیست، اون میلیون ها آدمه، اونم میره قطعا به یه نفر دیگه میگه، باینریه، اونم میره به 4 نفر دیگه میگه. تو یه نفر رو تغییر دادی، یه نفر رو تغییر ندادی. و احساس تنهایی، احساس خستگی از آدم ها، یهو خونمو گذاشتم واسه، یعنی وسایلمو گذاشتم واسه فروش. من تمام وسایلمو فروختم، خب پول پیش خونمو گرفتم، یه دونه کوله خوب خریدم، یه چادر و یه کیسه خواب. من 2 تا چادر میزدم من خیلی شرایطم سخت بود. یه چادر حرفه‌ای کوهنوردی داشتم، یه چادر معمولی، این چادر قدیمی مال بابام بود. من 2 تا چادر میزدم، وای میسادم کسی نفهمه من یه زن تنهام. 2 تا چادر میزدم، کفش مردونه میذاشتم بیرون که کسی نفهمه من یه در واقع زن تنهام. آسه برو آسه بیا، من برم سفر کنم، خب حالا تا هر زمانی که در توانم هست من میتونم به سفرم ادامه بدم و میتونم درآمد داشته باشم. اصلا این مردادی‌ها خیلی مغرورن، خیلی آدمای قدی‌ان، مثلا خیلی اصلا معروفن. من از این آدما بودم که مثلا من بیام دست فروشی کنم. دست فروشی کردی؟ چی میفروختی؟ من دستبند درست می‌کردم، گوشواره با مثلا چیز تو جنگل میرفتم، از این گردوهایی که سنجابا میخورن 2 طرفو خالی میکنن، گوشواره سرخپوستی درست میکردم، نمیدونم با بلوط گوشواره درست میشه، چیزای عجق وجق درست. اینا همه تو مسیر سفر؟ آره تو مسیر سفر. بعد مثلا یه جاهایی مثل سمت جنوب و بوشهر و اینا که بچه‌هایی که مدرنن و این چیزا خوششون میومد بساط میکردم، همش هست فیلمش. فروش میکردم، خوبم فروش میکردم. بعد اصلا خیلی از بچه‌های تهران، شاگردای تهرانم، چون من مربی لیدی پاد بودم. لیدی پاد یکی از باشگاه‌های خیلی معروف تهرانه. نه توی هر شهری من همه چی دوست دارم. آدمی که از آدمو فرار کرده بود نسخه رو توی آدمو پیدا کرد، یعنی میشه گفت آدما هم دردن هم دوا. آره دقیقاً میشه گفت، قشنگ میشه. لااقل برای تو اینجوری بوده؟ برای من اینجوری بود. حالا چی بوده داستان که اینجوری به من ثابت شد که این آدما همونایی که ازشون فرار کردی درمان تو بودن و بهت ثابت کردن که چقدر عشق را ما عاشقان سامان دهیم ورنه عین و شین و قاف افسانه است. واقعا من بهش میدونی اینو من اتفاقا یه تابلوی بزرگ تو خونم دارم و یکی از شعرهایی بود که خیلی همیشه تکرارش میکردم، به معنی واقعی توی سفر توی آدما لمسش کرده. خدا هست؟ خدا که خیلی هست، خیلی برای من که خیلی هست. آخه تو هر کدوم پستات میبینم نوشتی خدا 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 خدا. به خدا چی بس؟ خدا اصلا خدا، فقط خدا. عادله اون وقت؟ آره عادله. یعنی حقت همین کس؟ آره من آرامش دارم، من شکرگزارم، من آرامش دارم. چرا دلتنگ میشم، یه موقعی به هم میریزم، چرا دروغ نمیگم که دیگه اون بالاخره انسانه دیگه، ولی جمعش میکنم.
اینقدر لطف خدا رو تو زندگیم دیدم، اینقدر زیاد دیدم که اصلا نمیتونم اصلا وصفش کنم، واقعا در وصف نگنجد لطف خدا. آدم نمازخونیم سالها، ولی به خاطر استایلم، تیپم. نماز میخونی؟ آره. جدی میگی؟ سر وقت، سالها هست. نماز سر وقت میخونی؟ سر وقت. هر جا تو گوشه خیابون، تو باشگاه وسط کلاس من دارم نمازم میخونم. من مثلا یه منو نگاه میکنه نماز میخونی؟ چه ربطی داره؟ به استایلت نمیخوره، به تتوات نمیخوره. اولی کم چیز بودا، ولی الان خیلی راحت شدم. انقدر زندگی برای خودم راحت شده، اصلا توجه نمیکنم. میخوای با قضاوت مردم زندگی کنی که چی؟ هیچی دیگه اصلا نباید زندگی کنی. خیلی از مخاطبا دیدم که حساسن روی تتوی گردن. چیه اون؟ این که حالا فلسفه خودشو داره دیگه، چیه؟ یعنی میشه از روی ببینمش؟ چیزی نبوده. این خیلی بعد آها. آره یه چیز خاصی از روی چیزی نبوده. این ظاهرا یه چیزی ممکنه نماد باشه؟ نماد آره این حالا مثلا نماد رنج و غم و رهایی و مذهبی اینها نیست توی سفر و حوزه‌های پروانه تکامل و این داستانا هست که حالا اینو من بعد از حالا فوت دخترم زدم، اونم تو گردنش تتو بود. بعد که بعدم فهمیدم این اتفاق براش افتاده و اینجوری خفه شده، احساس میکردم که درد این تتو در منو یه بغضی اینجام بود که همیشه یه موقعی گلومون فشار میدادم خودم. اینو شاید با این دلیلش این بود. تتو رو یعنی تتو دارم من بدنم، ولی خب رو گردنم بابت این مسئله. چی خیلی ناراحتت میکنه؟ خیلی رو راست نبودن آدما خیلی ناراحتم. دروغ تو رو ناراحت میکنه؟ آره خیلی. که آدما نمیتونن خود واقعیشون باشن، ادا در میارن، شوان، فیلم بازی میکنن، نمیتونم تحمل کنم. خب خیلی اینجوریه. خب هستن، بیشتری‌ها هستن. من نمیتونم تحمل. هر کسی میخواد باشه. حتی تو جمعیتی الان هستن که آدمایی هستن که اسم و رسم دارن و من میتونم از طریق این آدم‌ها خیلی خودمو بکشم بالا، ولی من نمیکنم این کارو. واقعا نمیکنم این کارو. به چه کاری که کردی افتخار می‌کنی؟ رک بگو. ببین 20 سال آسایشگاه کریزک، 20 سال از دلی، جونی و در واقع جسمی خدمت کردم. هفته یک بار معلولین رو بردم شستم، سه شنبه به سه شنبه. خب تقریبا 4 سال 5 سال من کارم بود. الان کمتر شده، ولی هر ماه یه بار تو پیجم هست میرم باشون، فقط نه که فکر کنی میرم اونجا حالا چیزی میبرم فلان، جو اصلا دنبال این چیزا نیست. میرم دورم جمع میشیم، میزنیم، میرقصیم، دلقک بازی، مسخره بازی، حال دل اونا خوب میشه، حال دل من بیشتر خوب میشه. خب چون اونا خیلی و یه واقعا دانشگاه من اونجا بود. من اونجا تغییر کردم. شما از آشناییتون خیلی خوشحال شدم. امیدوارم که در مسیر زندگیتون هم با اختیار دارید. آره برای من خیلی جذاب بود. آره. ما میدونید که اسم پیجمون راویوه. بله. و روایت های شنیده نشده آدم های معمولی رو میگیم. بله. نه این سلبریتی هایی که داستان هاشون میتونه خیلی شو داشته باشه. بله. آدم هایی که نه شو بلدن بکنن نه از شو خوششون میاد. Write a word for Azadeh. She reads them all and is revitalized. Say that our world needs more Azadeh. Subscribe to Raview. Send this story to all the free women of the land. And check out Raview's other documentaries. Let us give the viewing of this healing story to all the strong and independent women of the land.